اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الرحمن، خداوند رحمان. علم القرآن، قرآن را تعلیم داد. خلق الانسان، انسان را آفرید. علمه البیان، به او سخن گفتن آموخت. الشمس والقمر بحسبان، خورشید و ماه به حساب منظم و دقیقی در حرکتند. والنجم والشجر يسجدان، و گیاه و درخت برای او سجده می کنند. والسماء رفعها ووضع الميزان، و آسمان را برافراشت و میزان را قرار داد. ألا تطغوا في الميزان، تا در میزان تجاوز نکنید. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، و وزن را بر اساس عدل برپا دارید و میزان را کم نکنید. والأرض وضعها للأنام، و زمین را برای مردمان قرار داد و گسترانید. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، که در آن میوه ها و نخل های خوشه‌دار است. والحب ذو العصف والریحان، و در آن دانه برگدار که به صورت کاه در می آید و ریحان و گیاهان خوشبوست. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ خلق الانسان من صلصال كالفخار، انسان را از گل خشکیده ای چون سفال آفرید. و خلق الجان من مارج من نار، و جن را از شعله ای از آتش خلق کرد. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ رب المشرقین و رب المغربین، او پروردگار دو مشرق و پروردگار دو مغرب است. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ مرج البحرین یلتقیان، دو دریای مختلف شور و شیرین را به جریان آورد در حالی که با یکدیگر برخورد می کنند. بینهما برزخ لا یبغیان، میان آن دو حایلی است که یکی بر دیگری غلبه نمی کند و در هم نیامیزند. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، از آن دو دریا مروارید و مرجان بیرون می آید.
فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام و برای اوست کشتی‌هایی همچون کوه که در دریا به حرکت در می آیند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ كل من عليها فان هرچه بر روی آن است فانی شود ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام و تنها روی پروردگار ذوالجلال و گرامی توست که باقی میماند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن تمام کسانی که در آسمان ها و زمین هستند از او سؤال و درخواست نیاز می کنند و او هر روز در کاری است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان ای دو گروه انس و جن به زودی به حساب شما می پردازیم. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان ای گروه جن و انس اگر می توانید از کنارها و مرزهای آسمانها و زمین بگذرید پس بگذرید، ولی جز با غلبه و نیروی فوق العاده نمی توانید بگذرید. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران شعله‌هایی از آتش و دود بر شما جن و انس فرستاده می شود، پس نمی توانید از خودتان دفاع کنید. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان پس آنگاه که آسمان بشکافد پس همچون چرم و روغن مذاب سرخگون شود. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان
پس در آن روز هیچ جن و انسی از گناهش پرسیده نشود، چون با علامات چهرهشان شناخته می شوند. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. گناهکاران از چهره‌هایشان شناخته می‌شوند، پس آنها را با موی جلو سر و پاهایشان گرفته و به دوزخ افکنده می‌شوند. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می‌کنید؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. این همان جهنمی است که گناهکاران آن را انکار می‌کردند. يطوفون بينها وبين حميم آن. امروز آنها در میان آن و آب سوزان می‌گردند. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می‌کنید؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. و برای کسی که از ایستادن در پیشگاه پروردگارش بترسد، دو باغ بهشتی است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می‌کنید؟ ذواتا افنان. آن دو باغ دارای درختان و شاخسارهای بسیار است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می‌کنید؟ فیهما عینان تجریان. در آن دو باغ دو چشمه روان است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می‌کنید؟ فیهما من كل فاکهة زوجان. در آن دو باغ از هر میوه‌ای دو نوع است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می‌کنید؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. بهشتیان بر فرش هایی که آسترشان از دیبای ضخیم است تکیه کرده اند و میوه آن دو باغ بهشتی در دسترس است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می‌کنید؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. در آن کاخها و باغهای بهشتی حوریانی دیده فروهشته هستند که هیچ انس و جن پیش از اینها با آنان تماس نگرفته است. فبأي آلاء
ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ كأنهن الياقوت والمرجان گویی آنها یاقوت و مرجانند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان آیا پاداش نیکی جز نیکیست؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ ومن دونهما جنتان و غیر از آن دو باغ بهشتی دیگر است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ مدهامتان آن دو باغ سرسبز که از شدت سبزی به سیاهی متمایل است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ فیهما عینان نضاختان در آن دو باغ بهشتی دو چشمه جوشان است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ فیهما فاکهة ونخل ورمان در آن دو باغ میوه و نخل و انار است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ فیهن خیرات حسان در آن کاخها و باغهای بهشتی زنانی نیک سیرت و نیک صورت هستند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ حور مقصورات فی الخیام حورانی که در خیمه های بهشتی مستور نگاه داشته شده اند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان دوشیزگانی که هیچ انس و جن پیش از اینها با آنان تماس نگرفته است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان در حالی که بهشتیان بر بالش های سبز و فرش های نیکو تکیه زده اند.
فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس ای گروه انس و جن، کدامین نعمتهای پروردگارتان را تکذیب می کنید؟ تبارك اسم ربك ذی الجلال والإکرام. ای پیامبر، نام پروردگار صاحب جلال و گرامی تو با برکت و فرخنده است.